با درود گرم بر بینندگان عزیز تلویزیون برابری، چهارده مرداد یا چهارده امرداد که به نام روز مشروطیت نامگذاری شده، سال روز صدور فرمان مشروطیت از جانب مظفرالدین شاه پادشاه قاجار است. بیگمان در تاریخ شاید چند هزار ساله ایران، انقلاب مشروطیت مثل انقلاب سال 1357 یک انقلاب مردمی بود، یعنی حرکتی که توده مردم برای رسیدن به یک آماج مشخص به حرکت در اومدند. امروز که پس از 116 سال به گذشته نگاه می کنیم، می بینیم پدران و پدر بزرگان ما که در انقلاب مشروطیت شرکت کردند، این انقلاب دستاوردهایی برای امروز ما داره که همچنان میتونیم از آن بیاموزیم. یکی از نکاتی که میشه آموخت این است که توده به هنگام حرکت شتابان خودشو بازسازی میکنه، خواستاشو بالا میبره و برای تحقق این خواستها دست به فداکاری و تلاش همه جانبه میزنه. به گفته لینین در جریان انقلاب هر روز برابر صدها روز توده مردم به آگاهی میرسن، کسب آگاهی میکنن. در انقلاب مشروطیت در بد و امر خواسته ها خیلی نازل بود. آنچه که مردم را به حرکت در آورد واکنشی بود در برابر اقدام حاکم شهر تهران علاءالدوله که چهره ایست به مراتب از مظفرالدین شاه مستبدتر. وقتی که وی اقدام به شلاق زدن دو تن از بازاریان نمود به جرم احتکار قند و شکر، بازاریان به اعتراض پرداختند. وقتی که علیه حاکم یک شهر اعتراض میشه، مردم به زودی به این نتیجه میرسن که شهر با حاکم در ارتباطه و این پیونده که مردم را به سرچشمه اصلی دشواری ها و سرچشمه اصلی استبداد هدایت میکنه. مردم در اعتراض اقدام به بزنشینی نمودند. ادهی در شاه عبدالعظیم تهران ری بزنشستن، ادهی روانه قم شدن، اما بزنشینی اصلی در سفارت انگلیس رخ داد و به همین دلیل هنوزم جمهوری اسلامی پس از 44 سال اتهام می‌بنده که مردم مشروطیت نمی‌خواستن. مردم همون مشروعه ای را می‌خواستن که شیخ فضل‌الله نوری مدافع استبداد خواستار آن بود و این زن سفیر انگلیس بود که
کلمه مشروطیت را به زبان مردم نهاد. اما مطالعه تاریخ ادبیات دوره 40 ساله استبداد ناصرالدین شاه و دوره 14 ساله مظفرالدین شاه نشون میده که تلاش برای رواج ساختن قانون، تشکیل مجلس، مداخله مردم در امور کار عمده روشنفکران بوده و انقلاب مشروطیت ایران هم مثل هر انقلاب دیگری روشنفکران خودشو داشت. کسانی که درکی از حکومت قانون و نقش مجلس شورای ملی، مجلس مردمی داشتند. خواستای چاردگانه مردم بزدشت قدم به قدم پیش رفت تا وقتی که مظفرالدین شاه ناچار شد در این روز فرمان مشروطیت را به وثوق دولت دیکته کنه و فرمان مشروطیت صادر شد. اما واقعیت قضیه این است اگر بخوایم تاریخی برای انقلاب مشروطیت تعیین کنیم، این تاریخ روز فتح تهرانه. زیرا پس از اینکه فرمان مشروطیت صادر شد، مردم به بزدشینی پایان دادند و نمایندگان به شکل صنفی تعیین شد، یعنی صنف خاربار فروش، صنف بساز و صنفهای دیگری که در بازار بودند، هر کدام نماینده خود را انتخاب کردند. به این اعتبار مشروطه مارک سرمایه داری را با خود داشت، اگرچه سرمایه داری ایران در اون دوره سرمایه داری تجاری بود و بورژوازی ایران تجار و کسبه بودن. هنوز تأسیسات صنعتی به شیوه مدرن نداشتیم، طبقه کارگران به شیوه امروزی نداشتیم. در نتیجه به لحاظ طبقاتی نقش مهم را کسبه، تجار و روشنفکران آنها داشتند. محمد علی شاه که در سمت ولیعهدی به قانون اساسی سوگند وفاداری خورده بود، پس از مرگ مظفرالدین شاه که کمتر از یک ماه پس از صدور فرمان فوت کرد، بنای مخالفت با مشروطه خواهان را گذاشت و سرانجام به کمک شالپاش فرمانده قضاهای روز مجلس را به توپ بست، شمار چندی از آزادی خواهان را کشت و یا به زندان انداخت و اون چه به نام استبداد صغیر مشهور است در کشور جاری شد. اما مردم آذربایجان تن به تسلیم ندادند، در برابر حاکم دیکتاتور تبریز ایستادند. رهبری مردم با دو چهره بود که از پایین ترین قشر بالا آمده بودند، یکی بنا بود و دیگری دلال اسب گویا. اگرچه محاصره تبریز به دشواری انجامید، مردم با گرسنگی و فقر روبرو بودن، اما مقاومت اونها درخشان بود. نیرو از اطراف به کمک اونها شتافت، سلاح و مهمات از شمال یعنی از بخش آذربایجان اشغالی بیاری اونها شتافت و سرانجام اردوی تبریز به رهبری ستارخان و باقرخان رهسپار تهران شد و در پرتاب اینها بختیاری‌ها به رهبری سران عشایر و همچنین مردم شمال
حرکت کردند و پیش از رسیدن قشون تبریز تهران را فتح نمودند. اون چی که پس از این ماجرا پیش اومد یک سوی قضیه است که در کتاب ها در خاطرات به گستردگی بیان شده. اون چی که من انجام میخوام بگم که این انقلاب چرا با شکست روبرو شد؟ اولا اینکه تضاد روس و انگلیس کمک کرد، این اهمیت خیلی مهمی داشت و در دشمنی با روس ها بود که انگلیسی ها در سفارت را به روی مشروطه خواهان باز کردند، وگرنه انگلیسی ها خواهان دموکراسی در ایران نبودند، تجربه را بعدا نشان داد. اما انقلاب خواست توده مردم بود و تشکیل مجلس، مجلس اول نیمه کاره موند پس از استبداد صغیر، مجلس دومی که تشکیل شد قانون اساسی به تصویب رسید، نمایندگان مردم در مجلس حضور فعال داشتند، اما تضاد در مجلس ناشی از مخالفت روحانیت بود، چه در دوره استبداد صغیر که دارودسته شیخ فضل‌الله نوری با شعار مشروطه نخواهی، مشروع خواهی و دین نبی خواهی به میدان اومدن، و همچنین اون بخش از روحانیون هم که به مجلس پیوستند تلاششون این بود که قانون اساسی آینده در چارچوب نظام اسلامی باشه. اما با وجود همه اینها مشروطیت ایران به دلیل عواملی خارج از کنترل داخلی با شکست روبرو شد. نخست مداخله همه جانبه انگلیس و روس که پس از انقلاب به مشروطیت ایران را به دو حوزه نفوذ شمال و جنوب تقسیم کردند و پس از آغاز جنگ اول جهانی منطقه بی‌طرف را هم از بین بردن و ایران را اشغال کردن، مثل جنگ دوم جهانی، به بهانه جلوگیری از لشکرکشی عثمانی که از طرف غرب به داخل کشور هجوم آورده بودن. با اشغال ایران خب دولت در تبعید به عثمانی پناه برد، یعنی مردم ترجیح می دادن با عثمانی که طرف آلمان و اتریش بود همکاری کنن، ولی با روس و انگلیس همکاری نکنن. اما از یک جانب انقلاب اکتبر باعث شد قشون روس از ایران خارج بشه، ایران در وصف اشغال انگلیسی ها در اومد. از جانب دیگر با شکست عثمانی جایی برای استفاده کردن از تضاد بیگانه نموند. در مشروطیت ما یک چیز به دست آوردیم که در انقلاب سال 57 از دست دادیم. یکی از خواستهای مردم در مشروطیت عدالت خانه بود. این عدالت خانه تبدیل شد به وزارت عدلیه، بعداً وزارت عدلیه در دوره محمد رضا شاه تبدیل شد به وزارت دادگستری. یعنی ما در انقلاب مشروطیه یک خواست مهم این بود که داوری یا قضاوت را از روحانیون بگیره. کینه امروز روحانیان، کینه امروز جمهوری اسلامی مثل کینه
دارودسته فضل الله نوری و خودش این بود که اجازه قضاوت را از روحانیون گرفتن، اون بخش از روحانیت را جذب کردن که در چارچوب قوانین دولتی داوری کنه. ما در انقلاب سال 57 این را از دست دادیم و روحانیت یا روحانیان یک بار دیگر به مسند حکومتی رسیدن و در 44 سال گذشته بار دیگر دادگستری و قوه قضاییه به تیول آخوندها در اومد. یعنی ما در انقلاب سال 57 چیزی را از دست دادیم که در انقلاب مشروطیت به دست آورده بودیم و این یکی از زیانهای این انقلاب پایانی بود. اما توجه داشته باشیم ما در انقلاب مشروطه فقط دادگستری نبود، دستاوردهای دیگر این بود که کشور ما با تمدن آشنا شد. یعنی شرایط شرکت در انقلاب باعث شد که روشنفکران ما فرهنگ اروپایی را در کشور رایج سازند. اما همونجور که عرض کردم انقلاب مشروطیت با به ملل انگلیسی ها هم نبود و به همین ترتیب وقتی که در 1919 یا سال 1298 قراردادی را با وثوق الدوله امضا کردند، این وثوق الدوله کسی بود که فرمان مشروطیت به خط این نوشته شده که یک سری امتیازات مهم را به انگلیس میدادم و در واقع ایران داوطلبانه تبدیل میشد به یک مستعمره، اگرچه بعداً به شکل شبه مستعمره در آمد. اما مجلس سوم این قرارداد را امضا نکرد، مجلس را منحل کردند. چند تن از نمایندگان از جمله خیابانی به آذربایجان برگشت تا در برابر برای لغو این قرارداد تلاش کنه. میرزا کوچکان به گیلان برگشت تا برای لغو این قرارداد مبارزه مسلحانه کنه، ولی انگلیس در برابر این جنبش توده‌ای که در سه نقطه کشور در خراسان جنبشی به رهبری کلنل تقیخان پسیان، در گیلان به رهبری میرزا کوچکخان و در آذربایجان به رهبری شیخ محمد خیابانی آغاز شده بود، برگی را بر زمین زد و اون سازمان دادن کودتا بود. کودتایی با مشارکت سید ضیا، مهره شناخته شده انگلیس، و رضاخان، مهره ناشناخته انگلیس. با این کودتا که یک سال پس از قرارداد وثوق الدوله با انگلیس انجام شد، اون چرا که قرار شد از طریق وثوق الدوله اجرا کنن بعداً در طی یک دهه از طریق رضاخان و با ایادی رضاخان به اجرا در آوردن. امروز پس از بیش از یک سده وقتی که به گذشته برمیگردیم میبینیم جز انقلاب چاره دیگری در پیش رو نبود. ملت میبایستی انقلاب میکرد تا از شر دیکتاتوری نجات پیدا کرد. مظفرالدین شاه که آدم بیمار و ضعیف و نفسی بود تن به خواست مردم داد، پسرش تن نداد و به اتکای قوای اشغالی روس مجلس را به توپ بست. رضاخان هم به اتکای انگلیسی ها دستاوردهای مشروطیت را پس گرفت، اگرچه
دیکتاتوری رضاخانی مثل دیکتاتوری قاجار نبود. اما اون چرا که ما با احمد شاه قاجار داشتیم و مجلسی داشتیم که این مجلس تصمیم گیرنده بود، با کودتای رضاخانی از دست دادیم و رضاخان در طی کمتر از 4 سال از سمت فرمانده جنگ به وزیر جنگ، نخست وزیری و مقام سلطنت رسید و در طی 2 دهه حاصل خیزترین زمین های کشور را به تصرف درآورد، ثروت بیکران جمع کرد، آزادی خواهان را به بند کشید، چهره های نامدار مشروطیت مثل ملک الشعرای بهار را 13 سال در زندان نگه داشت و پس از اون به سکوت واداشت، امثال دکتر مصدق را به تبعیدگاه فرستاد، شاعر ملی عارف قزوینی را به مراد تپه همدان تبعید کرد که با فقر و گرسنگی تا پایان اون دستگیرمان بود، یا میرزاده عشقی را ترور کرد. سران کارگری را به بند کشید، شمار زیادی را در زندان با آمپول هوا کرد و همینجور گروه 53 نفر را سران اشایی را که با بی از در سازش در اومدن دست و بالشون را باز گذاشت و هر کدام که از در سازش در اومدن حلقا بیز کرد یا به تبعید فرستاد. نتیجه این که انگلیس با کودتای رضاخانی همون میخی را بر تابوت مشروطیت ایران کوبید که کودتای 28 مرداد به دوران دموکراسی پس از جنگ، که البته وارد اون بحث نخواهیم شد، اون مجال دیگری میخواد. دستاورد مشروطیت: یکی آگاهی نسبی مردم بود. با وجود 10 سال نخست حکومت رضاخان اتحادیه کارگری رشد کرد، اما رضاخان همه احزاب و بست قانون سیاه 1310 را برای مبارزه با کمونیسم، برای مبارزه با هر ایده دموکراسی خواهی و هر ایده ضد سلطنتی به کار بست. و با استبداد دینی هماهنگ شد، یعنی از یک طرف نظام پادشاهی بود، از طرف دیگر بدیل نظام پادشاهی بدیل مذهبی بود. میبینیم همه گروه های مخالف را از بین میبره، در سال 1316 تعرض میکنه به مذهبی ها و بستن اماکن مذهبی و مصادره اموال مخفی، اما نه به سود دهقانان بلکه به سود شخصی. همینجور میبینیم این اتفاق در دوره محمد رضا شاه میفته. انقلاب مشروطیت بیگمان در تاریخ ایران یک فرازیست از مداخله آشکار توده مردم در امور حکومتی و تلاش مردم برای تعدیل وضعیت حکومت. همینجور انقلاب سال 57 هم به این انگیزه صورت گرفت که مردم در سرنوشت خودشون مشارکت کنن، به بساط دیکتاتوری پایان داده بشه.
اگر ما در انقلاب مشروطیت شکست خوردیم، یک دلیل بارزش این بود که هنوز طبقات اجتماعی به اندازه کافی رشد نکرده بود. اما در انقلاب سال 57 اگرچه رشد طبقاتی داشتیم، اگرچه طبقه کارگر داشتیم، ولی در انقلاب 57 استبداد شاهی شرایطی را فراهم آورد که روحانیون به عنوان بدیل حکومتی مطرح بشن. و نگاه میکنیم میبینیم که استبداد رضا شاهی موجب شد که پس از شهریور 20 مذهبی ها مطرح بشن. استبداد محمد رضا شاهی در سرکوب نیروهای سکولار، مترقی، ملی، سوسیالیست و کمونیست باعث شد که بدیل مذهبی، آلترناتیو مذهبی بشه آلترناتیو حکومتی. بدین ترتیب اگر انقلاب مشروطیت با شکست روبرو شد و تأثیرش، نقشش مهم استعمار خارجی بود در برابر استبداد داخلی، شکست انقلاب سال 57 مسئول مداخله امپریالیسم آمریکا بود و مشاورینش با رژیم شاه که همه بدیل‌های سکولار و عرفی را از میدان بدر کردند و راه را برای جریان مذهبی آماده کردند. زیرا ایدئولوژی مذهب ایدئولوژی دم دست مردم بود. همین اتفاق در انقلاب مشروطه روی داد. با وجود پیروزی مشروطه خواهان میبینیم در مجلس نمایندگان روحانیون دست بالا را دارن و در تصویب قوانین موضوعه، به خصوص قوانین خانواده، ارث، طلاق، این فقه شیعه هست که مطرح میشه. مدرس به عنوان یکی از کسانی که قانون مدنی دوران مشروطیت را نوشت، این قانون اقتباس از فقه شیعه بود. یعنی ما در مشروطیت از یک طرف روحانیون را از میدان بدر کردیم، از طرف دیگر قوانینی که روحانیون در امور خانواده، در امور ارث و در امور جامعه به اجرا در می آوردن تبدیل شد به مسبب قانونی و این یکی از در واقع خسرانهایی بود که در مجلس شورای ملی تحقق پیوست. بیان این مسئله نه بازگشت به گذشته، که آموختن از تجربیات منفی گذشته است. همون که لقمان حکیم را گفتن ادب از که آموختی؟ گفت از بی ادبان. ما از دستاوردهای منفی مشروطیت و دستاوردهای منفی انقلاب سال 57 باید بیاموزیم. آنچه را که به اشتباه به اجرا درآمد یا تن به تسلیم داده شد در انقلاب فردا تکرار نشه. اگرم به گذشته نگاه میکنیم، نگاه به گذشته و بازخوانی گذشته برای تدارک آینده است که با این قضیه چگونه برخورد کنیم. برخورد ما در آینده میبایستی پرهیز از همه اشتباه‌های گذشته باشه، تلاش برای یک جامعه انسانی، تلاش برای مدرنیزه کردن جامعه،
تلاش برای قانون گرایی، تلاش برای تثبیت آزادی و حقوق مردمی در کنار تلاش برای استقلال معنی پیدا میکنه. سیاست موازنه مثبت، ارتباط با همه کشورها بدون تسلیم شدن به جنابندی ها و در این حال اتخاذ شیوه بیطرفی، دفاع بی قید و شرط از آزادی بیان قلم که میتونست در انقلاب مشروطیت کسب بشه، تثبیت بشه، نشد. در انقلاب سال 57 هم تثبیت نشد. امروز وقتی که از شکست مشروطیت دم میزنن میگن مشروطیت قرار شد دموکراسی را در کشور مستقر کنه و چون مستقر نکرد با شکست روبرو شد. اما چرا دموکراسی را مستقر نکرد؟ دموکراسی چارچوب معینی داره در توازن قوا، در تثبیت طبقات که هر طبقه فشار طبقه دیگری را خونسا کنه. اگر انقلاب مشروطیت در فرانسه دستاوردی داشت به این دلیل بود که طبقه کارگر وجود داشت، احزاب اجتماعی وجود داشتن، کارگران و دهقانان تشکلهای خودشونو داشتن. ما در مشروطیت جز تشکلهای صنفی چیز دیگری نداشتیم. در انقلاب سال 57 هم نداشتیم. نه اتحادیه کارگری داشتیم، نه اتحادیه کارمندی، نه تشکل آموزگاری و استادان. و اون چه که در جریان انقلاب شتابان شکل، با همون شتابی شکل، با همون شتابم سرکوب شد. در انقلاب مشروطیت هم همینجور. اگر مشروطیت نتوانست دموکراسی، آزادی مطبوعات، انتخابات آزاد را تثبیت کنه، به دلیل این هست که در برابر استبداد رضاخانی و مداخله خارج توان مقاومت نداشت. در انقلاب سال 57 هم به همین گونه، به این دلیل ضرورت تشکل یابی، ضرورت تشکل صنفی، ضرورتی الزامی حتی برای تثبیت دموکراسی مورد نظر. چون دموکراسی هدیه بورژوازی نیست، دموکراسی موضع تسلیم طلبانه بورژوازی است که حداقل حقوقی از طبقات معارض خودش رو به رسمیت میشناسه. حق تشکل کارگران، حق تشکل کارمندان، حق اعتصاب، حق درخواست اضافه حقوق، حق بیمه درمانی، حق بازرسی، این حقوقی را که به رسمیت میشناسه به اعتبار این است که طرف مقابل و طبقات متقابلش توان تحقق این فاکت ها را دارند. ما در انقلاب مشروطیت نداشتیم، به این دلیل به دموکراسی نرسیدیم. در انقلاب 57 نداشتیم، به این ترتیب به خواستای انقلابی نرسیدیم. اما چه انقلاب سال 57 چه انقلاب مشروطیت به سهم خود دستاوردهای بزرگی برای آینده کشور هستند. دستاورد تجربه بهار آزادی، تجربه آزادی مطبوعات، آزادی رادیو تلویزیون، تجربه آزادی اجتماعات، تجربه آزادی تشکل، ارتباط با جهان خارج، شناخت دستاوردهای بشریت. این از انقلاب مشروطیت آغاز شد، پیش از مشروطیت آغاز شد، اما در مشروطیت و انقلاب 57 گسترش یافت، عمومیت پیدا کرد. مردم امروز، مردم 100 سال پیش یا
40 سال پیش نیستن، مردم امروز مردم دیگری هستن. در اون دوره ما رعیت داشتیم، امروز شهروند داریم، یعنی کسی که به حقوق خود کم و بیش آگاه است. و این نکته مهمی است که سرفصلش انقلاب مشروطیت بود. با درود تا گفتار آینده.